تیری که توی این مسئله داده شده رو از ما میخواد که دیاگرام نیروی برشی و گشتاور خمشیش رو ترسیم بکنیم و بعد مقدار ماکسیموم تنش عمودی رو که ناشی از خمش هست توی تیر به دست بیاریم. خب اول لازمه که عکس‌العمل تکیه‌گاه ها رو به دست بیاریم. یک نیروی آ اینجا داریم و یک نیروی بی هم اینجا داریم. میتونیم یه دونه سیگما ام هول آ مساویه با 0 بنویسیم. خب نیروی 60 و 120 به صورت ساعتگرد گشتاور ایجاد میکنن و نیروی بی به صورت پاد ساعتگرد گشتاور ایجاد میکنه حول نقطه آ. خب پس می نویسم 60 کیلو نیوتن ضرب در فاصلش تا آ که هست 14 به اضافه با 60 دومی ضرب در فاصلش تا آ که هست 8 به اضافه با 120 فاصلش تا آ میشه 1 و 14 به اضافه 2 تا 14 که 8 بشه میشه 2 و 2 دهم مساوی هست با نیروی بی ضرب در فاصلش تا نقطه آ که هست 3 متر. 2 تا 14 یه 1 و 14 و یه 8 میشه 3 متر. خب مقدار نیروی بی رو میتونیم به دست بریم. مقدار نیروی بی میشه 112 کیلو نیوتن. پس اینجا 112 کیلو نیوتن نیرو داریم و میتونیم یه سیگما اف وای مساویه با 0 بنویسیم. خب رو به پایین یه 60 و یه 120 داریم. رو به بالا یه 112 داریم به اضافه یه نیروی آ. خب نیروی آ رو میتونیم راحت به دستش بیاریم که مقدارش میشه 128 کیلو نیوتن. پس مقدار آ رو هم داریم 128 کیلو نیوتن. خب عکس‌العمل تکیه‌گاه به دست اومد. حالا میریم سراغ دیاگرام های نیروی خمشی و نیروی برشی و گشتاور خمشی. خب من تیر رو خطوطش رو ترسیم بکنم تا بتونیم دیاگرام رو بکشیم. این قسمت رو برای وی در نظر میگیرم و این قسمت رو هم برای ام. خب بریم سراغ وی. برای وی از ابتدا شروع میکنیم از سمت چپ. 128 کیلو نیوتن بایستی بریم بالا، پس اینجا 128 هست. بعد تغییراتی نداریم از لحاظ نیرویی تا نقطه C که 60 تا بایستی بیاد پایین، پس 60 تا میام پایین. این نقطه میشه نقطه 68. بعد دیگه تغییراتی نداریم. دوباره توی نقطه D 60 تا دیگه بایستی بیایم پایین، پس این نقطه میشه 8. بعد دیگه تغییرات نداریم تا نقطه E 120 تا بایستی بیایم پایین، پس اینجا میشه 112. 8 تا بالای محور، 112 تا پایین محور میشه 120 و بعد تغییراتی نداریم تا نقطه انتهایی که میاد 112 تا بالا و به 0 میرسه. خب مساحت های اینها رو حساب بکنیم. برای اینکه میخوام دیاگرام گشتاور خمشی رو ترسیم بکنم، مساحتش رو حساب بکنیم برای هر کدومشون. برای قسمت اول این تیکه میشه 128 ارتفاع ضرب در 14، پس مساحت ابتدایی میشه 51.2. قسمت دومی ارتفاع 68 فاصلش هم 4، 68 ضرب در 14 بایستی بشه، میشه 27.2. قسمت سوم ارتفاعش 8 فاصلش هم یا طولش هم 1.4، پس میشه 8 ضرب در 1.4 میشه 11.2. و قسمت آخر هم که ارتفاعش 112 هست، طولش هم 8 هست، میشه 89.6. خب حالا بیام سراغ دیاگرام گشتاور خمشی. از ابتدا سمت چپ شروع میکنم. یه مستطیل داریم، پس مساحتش رو حساب کردم 51.2 هست، پس من از این نقطه میام تا این نقطه و اینجا مقدارش هست 51.2. بعد از اون لازمه که یک 27.2 بهش اضافه کنم، پس من یه خط کوچکتر دیگه میکشم با شیب کمتر. 27.2 به اضافه 51.2 اگر جمع بکنیم میشه 78.4. پس نقطه دوم 78.4 است. بعدش لازمه که یه مساحت 11.2 بهش اضافه بکنیم، پس یه خط شیب داره دیگه 11.2 بهش اضافه میکنیم، میشه 89.6. و بعد هم 89.6 چون مساحت منفی هست بایستی ازش کم بکنیم و بیاد
پایین خط. خب پس این میشه دیاگرام گشتاور خمشی ما. در قسمت بعدی میگه ماکسیموم تنش رو پیدا کنیم. خب ماکسیموم تنش جاییه که تنش عمودی جاییه که ماکسیموم گشتاور رو داریم، یعنی بایستی با 89.6 بریم مسئله رو حساب کنیم، حل کنیم. خب از رابطه سیگما برابر با MC آیوم استفاده میکنم. سیگما میشود M رو داریم 89.6، 10 به توان 3 هم میذارم برای اینکه تبدیلش بکنم به متر. الان کیلو نیوتن متر هست. ضرب در C و I رو لازم داریم. C و I رو با استفاده از ویژگی تیر که به ما داده W 250 ضرب در 49.1 میریم حسابش پیداش میکنیم. خب W 250 ضرب در 49.1 توی جدول توی پیوست 250 ضرب در 49.1 میشه این ردیف. خب مقدار D رو اگر بخوایم مقدار D از این ستون به دست میاد، پس این مقدار 247 و مقدار I هم 71.2 هست از این ستون به دست میاد. فقط I رو توجه داشته باشیم که ضرب در 10 به توان 6 داره، 71.2 ضرب در 10 به توان 6. خب میتونم توی رابطه هم جایگذاری بکنم. C میشه فاصله تار خنثی که مرکز هست تا لبه، پس نصف D رو بایستی به عنوان C قرار بدم توی رابطه. پس ضرب در 247 دوم 10 به توان منهای 3 هم میذارم برای که تبدیل بشه به متر. D بر حسب میلیمتر هست. توی مخرج هم تقسیم بر I 71.2 10 به توان 6 10 به توان 6 ضرب در 10 به توان منهای 12 هم میذارم برای اینکه تبدیلش بکنم به متر به توان 4. مومان اینرسی رو که میلیمتر به توان 4 هست. خب میتونیم مقدار سیگما رو حساب کنیم. اگر مقدار سیگما رو حساب کنیم از این رابطه میشه تقریبا 155.4 مگا پاسکال. ماکسیموم تنش عمودی توی تیر خواهد بود.